خبرنگاران در سکوپیه پایتخت مکدونیا به خاطر محکوم کردن سروزیر ولادیمیر پشیوسکی برای حمله جسمانیش علیه یک ژورنالیست گردی هم آمدند. مطبوعات مکدونیا میگوید پشیوسکی یک روز پیش ساش ایوانوفسکی را وقت زده است که او از این منصبدار در نزد یک طرابخانه سؤال را پرسید. ایوانوفسکی که آسیب جدی ندیده است از سروزیر درباره اتهام فسادی که علیهش بلند می شود سؤال کرده است. اعتراضگران با حمایت از کار ژورنالیست خواستار استعفای سروزیر مکدونیا شدند. ساکنان دو بنای استقامتی در استان پایتخت قزاقستان تلاش کردند برای جلب توجه به بحث آنها با مالکان این بنا کوچه مرکزی را بندند. پلیس اعتراضگران را مجبور کرد که کوچه را ترک کنند ولی کسی را بازداشت نکرد. تظاهرگران میگویند مالک بنای محبت شرایط اجاره را پایمال کرده میخواهد آنها را غیر قانونی بیرون اندازد. قبل از اعتراض این مردم برای کمک به دادستانی کل قزاقستان نیز مراجعت کردند. ساکنان بیشکک دو روز باز از گرمای شدیدی که از 45 درجه گذشته است خلاصی میجویند، اما مقامات هشدار دادند که برخی تلاش‌ها برای خلاصی از این گرما میتواند عاقبت‌های هلاکتبار داشته باشد. وزارت حالت‌های فوق‌العاده از احتمال آبخیزی‌ها در دریاهای اطراف پایتخت قرقیزستان هشدار داد و از مشتاقان شناوری خواست که از آببازی در این روزها خودداری کنند. سروزیر قرقیزستان تیمیر سریف در همین حال با یک اقدام بی‌سابقه به شرکت‌ها و کارخانه‌ها دستور داد تا کارگران را در این روزهای گرما 2 ساعت زودتر از کار جواب دهند. دهقانان در بوسنیا به نشان اعتراض به سیاست حکومت در بخش کشاورزی سبزیجات خود را به پول تقسیم کردند. پمیدور و بادرینگ و زنجبیل‌ها در یک آن واحد از دست دهقانان به خلطه‌های بازنشسته‌ها و ساکنان دیگری سرایوا کوچیدند. دهقانان میگویند از دولت یارانه‌های وعدگی را نگرفتند. آنها همچنین شکایت دارند که سوپرمارکت‌های مالکانشان خارجی محصولات کشاورزی محلی را نمیخرند. آنها خواستار بازبینی سیاست دولت بوسنیا در امر حمایت از محصولات وطنی شدند. دهقانان میگویند تا زمان رسیدگی مقامات به عرض آنها به اعتراض‌های عمومی ادامه خواهند داد.